به نام خداوند بخشاینده و مهربان و با عرض سلام به یکی دیگر از ویدیوهای کانال جندل پلاس خوش آمدید. دوستان عزیز، برای حمایت از ما ویدیوهای ما را لایک کنید، کامنت بگذارید و چینل را سابسکرایب کنید. اتحادیه شرکت های فناوری پیمان ایجاد ریال تایم پرسش برانگیز است. رئیس اتحادیه شرکت های فناوری اطلاعاتی در افغانستان امضای پیمان ایجاد سامانه زمان واقعی یا ریال تایم را از سوی حکومت با دو شرکت آمریکایی غیر واقع بینانه و پرسش برانگیز می داند. پس از 4.5 سال انتظار برای ایجاد سیستم نظارتی برگردآوری 10% مالیات بر خدمات مخابراتی در کشور، سرانجام وزارت مخابرات روز پنجشنبه 9 اوت پیمان ایجاد سیستم ریال تایم را به بهای 11 میلیون و 3 میلیون دلار بیشتر از فیصله تدارکات ملی به شرکت های بوستوس و لاترو آمریکایی واگذار کرد. فرشید قیاسی، رئیس اتحادیه شرکت های فناوری اطلاعاتی، در مقاله می نویسد که شرکت بوستوس پس از گرفتن این پیمان از سوی حکومت افغانستان شرکتش را در امریکا ثبت کرده است. رئیس اتحادیه شرکت های فناوری اطلاعاتی در افغانستان در این نوشته است که شرکت بوستوس حتی در افغانستان نیز ثبت نیست و این شرکت نتوانسته است تضمین بانکی را از یکی بانک های افغانستان به دست آورد. در همین حال دیدبان شفافیت می گوید که بر بنیاد یافته های این نهاد، شرکت های پیمانکار این سامانه توان انجام این کار را ندارند و ظاهرا تلاش می شود که روند شفافیت در گردآوری مالیات بر خدمات مخابراتی بار دیگر به تاخیر انداخته شود. ناصر تیموری، پژوهشگر دیدبان شفافیت، در این باره افزود: یافته های اولی ما نشان می دهند که شرکت های بوستوس تجربه کاری کافی برای ایجاد این سیستم ندارد و پرسش های ما هم این است که چرا شرکت لاترو طرف اصلی قرارداد نیست. از سوی هم وزارت مخابرات میگوید که پیمان ایجاد این سامانه به داوطلبی گذاشته شده بود، اما اداره تدارکات ملی این شرکت را همچون یگانه منبع معرفی کرد و وزارت مخابرات این پیمان را به داوطلبی به آنها سپرده است. پیش از این اداره تدارکات گفته بود که پس از تخمین های نخستین برای پروژه ریال تایم از سوی وزارت مخابرات با کاهش 10 میلیون دلار بهای تخمینی این پیمان، این پروژه در حدود 8 میلیون دلار بوده است، اما در آن زمان وزیر مخابرات از دادن جزئیات درباره هزینه پروژه خودداری کرد. دیدبان شفافیت میگوید که یکی از مشکلات در این پیمان و تاخیر کار در ایجاد سیستم ریال تایم، سنگ اندازی شمار از افراد، شرکت ها و نهادها برای افشا شدن حیف و میل درآمدهای مالیات بر خدمات مخابراتی در 4 سال گذشته از این بخش بوده است. این در حالی است که بیش از 3 سال و 5 ماه می شود که روند گردآوری 10% محصول استفاده از خدمات مخابراتی آغاز شده است و تاکنون هیچ سیستم نظارتی از این روند وجود ندارد. ریاست جمهوری میگوید که تاکنون از درک گردآوری 10% محصول استفاده از خدمات مخابراتی بیشتر از 14 میلیارد و 590 میلیون افغانی گردآوری شده است. تشکر از توجهتان. تا ویدیو دیگر، خداوند یار و مددگارتان.